با سلام و درود خدمت همه شما بینندگان و شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه با برنامه ورزش در یک کلمه به اتفاق استاد محمود ابراهیم زاده پیشکسوت و فوتبالیست سابق تیم ملی فوتبال کشورمون خواهیم بود. به هر حال میدونید که ما حدود 2 سال و خورده‌ای هست که در این برنامه موضوعات مختلفی رو چه در رابطه با ایران چه در موضوعات خارج از ایران در حوزه ورزش و سیاست صحبت کردیم و امروز با افتخار بایستی اعلام بکنیم اون چی که حالا بخصوص در این 2-3 ماه اخیر در رابطه با فیفا و اینفانتینو بیان داشتیم. امروز شاید ما تنها رسانه‌ای باشیم که پیشبینی هایی که انجام دادیم همه درست از آب داره در میاد و اون چی که قبل از جام جهانی عنوان کردیم و بخصوص مهمان عزیزمون آقای ابراهیم زاده، حالا مهمان نمیگیم، دوست و عزیز و به هر حال کسی که برنامه رو به صورت مشترک ما داریم با هم اجرا میکنیم، 2 ماه قبل 3 ماه قبل این موضوع رو ما اینجا عنوان میکردیم که به هر حال تبعات و پس لرزه های جام جهانی گریبان اینفانتینو رو خواهد گرفت و اون زد و بندهایی که در فیفا شکل گرفته و اون مسائل فساد مالی و موضوعات غیر شفافی که در این نهاد بین المللی به وجود اومده. اکثر کشورهای دنیا و بخصوص اتحادیه فوتبال اروپا یوفا اومدن و به صورت جمعی خواهان برکناری اینفانتینو هستند و این رو با تمام قدرت پیش گرفتن و حتی پا رو فراتر گذاشتن و دنبال تحریم جام جهانی هستن. میدونید که اگر اروپا بخواد جام جهانی رو تحریم بکنه به نوعی جام جهانی رنگ و لعاب خودش رو از دست خواهد داد و اون جام جهانی که مد نظر تمام مردم دنیا هست قاعدتا ما شاهدش نخواهیم بود. علاوه بر اون بسیاری از کشورهای آسیایی و حتی آمریکای لاتین هم به این اجماع کلی پیوستن. شاید اکثر مباحثی که امروز تحت عنوان بحران در فیفا ازش نام میبریم نشأت گرفته از سیاست‌های غلط مدیریتی است که در این نهاد تحت به هر حال فرامین سازمان‌های سیاسی بین المللی و به نوعی مخوفی است که تحت عنوان مافیای فوتبال ازشون نام برده میشه. شاید اون زدوبندهایی که در پشت پرده وجود داره به اونها کمتر اشاره شده و ما میخوایم در این برنامه به این زدوبندها و ورود افراد سیاسی و افراد با نفوذ دنیا در این مسائل بیایم بیشتر صحبت بکنیم. اینفانتینو برای حفظ صندلی خودش دست به دامان دونالد ترامپ شده و آیا دونالد ترامپ تناب نجات اینفانتینو خواهد شد یا نه، یا اینفانتینو کارش در همین مرحله به پایان خواهد رسید. بحث بخصوص بحث بحران در فیفا از جایی آغاز شد که ایشون اعلام کرد که میخواد جام جهانی رو به بخش خصوصی و یا به سرمایه‌گذاران خصوصی واگذار بکنه که در این رابطه نامی از کوشنر داماد دونالد ترامپ میاد، خود دونالد ترامپ و یک بخشی از جامعه یهودی که در آرژانتین هستند و در خود اسرائیل هستند که اینها میخواستن این نهاد بین المللی و سازمان بین المللی رو در دستان خودشون بگیرن و اهداف خودشون رو دنبال بکنن. خب اینها در حد حرف و حدیث است، همونطور که ما 2 ماه قبل 3 ماه قبل حرف و حدیث زدیم و شاید بسیاری این رو در حد گمان زنی می اومدن مطرح می کردن. امروز همون گمانه ها به یقین تبدیل شده و تمام اون چی که ما در برنامه‌های خودمون اعلام کردیم یکی پس از دیگری تحقق پیدا کرده. خب همونطور که گفتم در خدمت استاد عزیز محمود ابراهیم زاده پیشکسوت و بازیکن اسبق تیم ملی فوتبال هستیم. قبل از اینکه به موضوعات مطرح شده بپردازیم، محمود جان ما چند تا عکس از شما پیدا کردیم با
فرانکو بارزی و به نوعی یه جوری ما رو به سمتی برد که شما چه ارتباطی با بارزی داشتید، بازیکن سابق ایتالیا و به هر حال بیانیه‌ای هم از طرف کانون پیشکسوتان ورزشی خارج از کشور صادر شد و اون بیانیه رو من خوندم و احساس کردم یک به هر حال ارتباط بسیار نزدیک و صمیمی بین شما و ایشون وجود داشته. اگر میخواید در این رابطه به عنوان مقدمه یه صحبتی داشته باشید تا بریم سر وقت مباحثی که مربوط به فیفا است. درود به شما جناب سوری و درود به بینندگان برنامه شبکه کلمه. با تأسف و تأثر باید بگم که حیف از فرانکو بارزی، این بزرگمرد فوتبال ایتالیا و جهان، از دنیا رفت متاسفانه. و در این چند روز گذشته خیلی هم جوون بود، یعنی سنی هم نداشت. خیلی جالب بود برای ما. من عذر میخوام مام جان، دوستان عکسایی که در اختیار دارن اگر در حین صحبت‌های آقای ابراهیم زاده پخش کنن ممنون میشم. بفرمایید. فرانکو 66 ساله بود تقریبا. 66 سالش بود و خب این کاپیتان تیم آسه میلان، کاپیتان تیم ملی ایتالیا بود و در واقع کلی جوایز و جام‌ها برده از باشگاه‌های اروپا، از سری آ، از جام جهانی و امروز به نام کاپیتان ایتالیا معرفیش میکنن و مردم براش داد میزدن و هوار میکشیدن موقعی که داشتن امروز میبردنش به کلیسا که اونجا دفنش بکنن. و تمام مردم ایتالیا بدون استثناء امروز در خیابونا بودن و به پاس احترام به فرانکو بارزی در این تجمع شرکت کرده بودن و حتی تعداد عظیمی از مسئولان کلیسا و اون واتیکان حتی اونا اومده بودن و دیگه میشه گفت این فرانکو بارزی در واقع امروز تجمعی براش اومده بود بیرون که برای نخست وزیر قبلی ایتالیا یا خیلی از کسانی که از بزرگان ایتالیا هستن در ادارات و سیاسی و سیاست و فلان و امثال هم همچین برنامه انجام نشده بود. یعنی مردم اینقدر استقبال نکرده بودن و برای خداحافظی با فرانکو بارزی به خیابون اومده بودن. خیلی از بازیکن‌های جهانی، یعنی در واقع سوپر استارها هم در این چیز شرکت کرده بودن، در این برنامه شرکت کرده بودن. بله، فرانکو بارزی رو من از سال 1997 میلادی رفتم ایتالیا و اون موقع که رفتم خود فرانکو بارزی دیرکتور چیز بود، برنامه‌های آکادمیک و تیم‌های پایه میلان بود. همزمان دور افتخاری وایس پرزیدنت یا در واقع جزء کمیته اصلی مدیریت باشگاه میلان در کنار گالیانی و نخست وزیر ایتالیا برلوسکونی که صاحب میلان هم بود، در کنار اینا همیشه وجود بارزی مهم بود و در تصمیم گیری های کلی باشگاه همیشه دخالت داشت و بودش اونجا. من از اونجا باش آشنا شدم که برنامه‌ریزی کردیم. اون موقع سال 1997 در امریکا اصلا هیچ باشگاه اروپایی اینجا هیچ برنامه‌ای نداشت. یعنی میتونم بگم که مردم امریکا یا جوانای امریکا، کسانی که دنبال فوتبال میدویدن میخواستن بازی بکنن، فوتبال رسمی آنچنانی نداشتن به غیر از چند تا تیم‌های توی سالانی بودن که اونم بعد از مدتی افت کرد و مورد تشویق مردم یا قرار نگرفت. اون زمان در هر صورت هیچ تیم اروپایی اینجا نبود. موقعی که منو رفتم پیش بارزی، با بارزی اون پیشنهاد دادیم که اگر بشه میلان شروع کنه آکادمیا و استعدادیابی از امریکا شروع بکنه و همینجور به امریکای جنوبی، امریکای مرکزی و همینجور در افریقا و کشورهای دیگه، و این به نوعی نه فقط استعدادیابی بلکه
کمک به توسعه و چیز فوتبال میشه، رشد فوتبال در کشورهای دیگه توسط میلان میشه که اون موقع میشه گفت فرانکو بارزی اولین کسی بود که این نامه رو امضا کرد، این حکم رو امضا کرد و گفت که آره محمود تو بشو نماینده ما و تو میتونی از امریکا همون واشنگتن دی سی حالا امریکا شروع بکنی و بعد از اونجا ما میتونیم به کشورهای دیگه بریم. کما اینکه من تا 15 سالی هم که اونجا باش کار میکردم به خیلی از کشورهای دیگه هم به عنوان نماینده میلان رفتم و حالا از خاور دور گرفته افریقا و آمریکای جنوبی، آمریکای شمالی و حتی ما به ایران هم رفتیم. توسط خود بارسی حکمش نوشته شد که بتونیم اون آکادمی میلان در کشورها راه اندازی بکنیم و خیلی جاها رو انجام دادیم. البته تو ایران هم رفتیم که انجام بدیم، کلی هم کارا پیش رفت، ولی خب دیگه همیشه میدونید که تو ایران اجازه نمیدن که شما بخواید خودتون وابسته به یک باشگاه اروپایی باشی، ولی فدراسیون یا به نوعی اعضای ورزش، کسانی که در ورزش و فوتبال هستن، دستی در این جریان نداشته باشن. همون باعث شد که من و فرانکو بارزی مسئله رو کنار بذاریم، بگیم نه، اگر بناس فدراسیون یا سازمان ورزش دخالت بکنه در این کار آکادمی، ما همچین کاری انجام نمیدیم و لغو شد. در هر صورت این رابطه من و فرانکو بارزی از اونجا شروع شد و دیگه خب سالها در کنارش در خود ایتالیا در استعدادیابی با تیم‌های پایه حرکت میکردم و کار میکردم و بارها هم ما به عنوان دو تا دوست در کنار هم بودیم که خیلی مسائل حالا سیاسی، غیر سیاسی، اجتماعی است همیشه صحبت میکردیم و دوست خیلی خوب و با وفایی بود و من واقعا براش خیلی ناراحت شدم و من متاسف شدم. حتی پریروزم تماس گرفتم با خانوادهشون، با خود میلان و تسلیت گفتم از طرف خودم و از طرف کانون پیشکسوتان فوتبال و حتی اون زمان که اونجا بودیم فرانکو بارزی یه برند به نام خودش در چیزهای ورزشی رو راه اندازی کرد، مثلا آدیداس و نایکی و امثال هم. بعد این 6 forever شماره 6 برخلاف خیلیات که گفتن 2020، ولی این شماره 6 از سال قبل از 97 میلادی باشگاه میلان اعلام کرده بود که دیگه هیچ کس نمیتونه شماره 6 فرانکو بارزی رو بپوشه و اصلا شماره 6 دیگه بعد از اون چیز کردن، لغو کردن که هیچ کس نداشته باشه به غیر از شماره 6 که بر تن بارزی بود باید بمونه. در صورت اومد این چیزشو، این برند لباساشو که میخواست تولیدیشو به نام 6 forever یعنی شماره 6 برای همیشه اونو چیز کرد که منو به عنوان نمایندهش بودم که تو چند تا از کشورها رفتم که بتونم تبلیغ کنم و بتونم این بازاریابی بکنم برای این برند فرانکو بارزی که اتفاقا همین پریروزم که با خانوادهش، پسرش اینا در این جریان صحبت میشد، قرار شد که شاید در آینده بتونیم این کار رو با هم باز ادامه بدیم. در هر صورت حیف از فرانکو بارزی که این جهان فوتبال رو گذاشت و رفت و این فدراسیون فوتبال ایتالیا یا کلا فوتبال ایتالیا بدون بارسی خیلی چیزا رو کم داره، چون که این بارسی بود که تونست موقعی که آریگو ساکی مربی تیم ملی ایتالیا شد سال 1982 بود فکر میکنم که یا قبلش 80 میگم از 80 تا 84 حتی آریگو ساکی که مربی تیم ملی ایتالیا بود این سیستم زون و دیفنس رو میخواست پیاده بکنه و بارها خودش گفته بود من این سیستم رو بدون فرانکو بارزی نمیتونم این کارو بکنم. یعنی اگر هر مربی بخواد این کار رو انجام بده باید فرانکو بارزی رو در خط دفاع داشته باشه تا بتونه این زون و دیفنس رو به خوبی و همون جوری که آریگو ساکی میخواست بتونه پیاده بکنه انجام بده. در واقع کلید اصلی این کار و این تاکتیک دفاعی نوع دفاع مطمئن فرانکو بارزی بود که در دستان آقای ساکی بودش. بله بسیار بسیار سپاسگزارم. بفرمایید.
حدوداً تقریبا 700 و نزدیک به 20 یا 30 تا، حالا دقیق یادم نیست ولی حدوداً میتونم بگم 720 تا 30 تا بازی برای باشگاه میلان انجام داد. 6 تا از جام سری آ که همون لیگ اول ایتالیاست برنده شدن و 3 تا باشگاه‌های اروپا، 2 تا باشگاه‌های جهان و خب در جام جهانی هم که یه بار قهرمان جام جهانی شدن که خود فرانکو بارزی کاپیتان بود و یه بارم که دوم شدن سال 94 که در برابر برزیل دوم شدن. در صورت بازیکن پر افتخاری برای مردم ایتالیا بود. بسیار بسیار عالی محمود عزیز، به شما تسلیت میگیم. من قبل از که به همین صحبت‌های آقای ابراهیم زاده اشاره بکنم در رابطه با فعالیت‌هایی که ایشون داشتن، این رو هم بگم که شما دوستان عزیز میتونید از طریق پیام رسان واتساپ پیام‌های نوشتاری خودتون رو برای ما ارسال بکنید. چند تا پیام همین الان برای ما رسیده، ما ادامه میدیم خوندن پیام‌های شما رو. حتما هر پیامی باشه ما اینجا خواهیم خوند. یه نکته توی صحبت‌های شما من رو به فکر فرو برد و اون این بود که ما چه ثروت‌هایی توی دنیا داریم و چه ثروت‌هایی که توی دنیا پراکنده شدن و متاسفانه اجازه کار کردن در جمهوری اسلامی رو ندارن. فکر بکنید همین محمود ابراهیم زاده‌ای که میاد از طرف باشگاه میلان به عنوان نماینده در آمریکای جنوبی یا خود قاره آمریکا و آفریقا جهت استعدادیابی مشخص میشه، ایشون چقدر میتونه دستش باز باشه برای شناسایی و معرفی چهره‌های شاخص این رشته محبوب در دنیا و معرفی اونها در سطح بین المللی و باشگاه‌های جهان. اگر همین اتفاق آقای ابراهیم زاده اشاره کرد که اجازه نداشتن بدون اون رابطه های بدون ضابطه جمهوری اسلامی و بخصوص فسادهایی که همه ما میدونیم، یعنی الان فسادی که در فیفا هست به نوعی در فدراسیون فوتبال ایران داره قوقا میکنه. شما از بازیکنش بگیر تا بقیه همهشون به نوعی گرفتار همین فسادهای بزرگ هستن. حالا اگر دست آقای ابراهیم زاده باز میشد و میتونست توی ایران فعالیت‌های خودش رو انجام میداد، چه بسا میتونست در مناطق کم برخوردار کشور نظیر کردستان، نظیر خوزستان، نظیر بوشهر، عرضم به خدمت شما هرمزگان، بلوچستان، سیستان و خراسان ها و مناطق مرزی کشور، چقدر میتونست جوانهای لایق این سرزمین رو بیاد حداقل تشویق بکنه، حداقل همون پیراهن آس میلان رو به اینا میداد، همون به هر حال به یک تقدیرنامه‌ای برای اینا تهیه میکرد. این چقدر میتونست اثر بذاره. من خودم جناب ابراهیم زاده ببینید گاهن توی فدراسیون بوکس شاید دستمون نمیرسید که بیایم به همه نقاط کشور اونطور که دلمون میخواد و میخواستیم به دلیل حالا نوع نگاه حاکمیت به ورزش بوکس و کمبود اعتباراتی که در این رشته وجود داشت و عدم پخش مسابقات بوکس از صدا و سیما و عدم رغبت بخش خصوصی برای سرمایه‌گذاری در این رشته ورزشی به واسطه همین عدم پخش تلویزیونی، من می اومدم یک کار دیگه رو انجام میدادم و چقدر این اثر گذاشت. شاید دهها و بالای صدها نفر نوجوان و نونهال نخبه رو در سراسر کشور شناسایی کردیم و حداقل این بود که عکس و تصاویر تمرینی اینها رو برای پیج‌های بین‌المللی و بخصوص برای کنفدراسیون بوکس آسیا اینها رو ارسال می‌کردیم و از اونها می‌خواستیم که اینو توی پیج‌های خودشون، تو وبسایت‌های خودشون به عنوان ستاره آینده بوکس ایران معرفی بکنن. و همین وقتی که این کار صورت می‌گرفت، ما همون فیلم رو، همون خبر رو، همون به حساب فیلمی که اینها به حساب توی وبسایت‌های خودشون
بارگذاری کرده بودن، این رو میگرفتیم و میفرستادیم به استان اونها و به مدیر کل ورزش اون استان و میگفتیم که آقا ببینید این نونهال و این نوجوان شما توسط کنفدراسیون بوکس آسیایی یا فدراسیون جهانی بوکس شناسایی شده. در واقع ما این کار رو میکردیم و خواهان این هستن که این تبدیل میشه، یعنی پیش بینی کردن که این تبدیل میشه به قهرمان جهان و یکی از قهرمانان بزرگ دنیا و خواهان این میشدیم که از این حمایت بکنن و این کار صورت میگیره و چه بسا چه قهرمانانی همین الان که اسمشون رو ما میشنویم همون نونهالان و نوجوانانی هستن که به نوعی ما اینگونه شناسایی کردیم. حالا از این بحث میخوایم خارج بشیم و بریم سر وقت موضوع اصلی برنامه‌مون که به هر حال تناب نجات دونالد ترامپ آیا نصیب انفانتینو میشه یا نه. محمود جان میخوایم از همینجا شروع بکنیم که اصلا بحث از کجا آغاز شد. ما چند ماه داشتیم صحبت میکردیم از این موضوعات و این بحث جنجالی و بحرانی که امروز فیفا با اون گرفتار شده و شخص اینفانتینو که به هر حال یوفا جبهه گرفته، آمریکای کشورهای آمریکا جبهه گرفتن، آسیایی ها جبهه گرفتن و به نوعی حتی چهره هایی هم برای جانشینیشون مطرح شده، از جمله ناصر الخلیفی رئیس باشگاه پاریس سن ژرمن و یکی از اشخاص بسیار با نفوذ قطری که به نوعی اینها بیان ریاست فیفا رو به عهده بگیرن. میخوایم توضیحات کلی شما رو بشنویم که بحث از کجا آغاز شد و چگونه امروز اون چی که داریم میبینیم شکل گرفت. سوری در رابطه با همون صحبت قبلی که شما الان دیگه قرار شد حرفش نزنیم، همین جریان میلان و استفاده از باشگاه میلان در ایران، البته بخوایم در رابطه با اینکه من رفتم تو ایران حتی که این کار بکنم و حکم و ابلاغ فرانکو باریتی رو برده بودم اونجا، خیلی چیزا گذشت که حالا مجبوری هستیم بریم سراغ جریان فیفا و اینو ادامهش ندیم، ولی داستان خیلی جالبی هست. نه بگید بگید جالبه. نه چون که متاسفانه اینا حتی برای میلان میخواستن باج بدن، حتی به من میگفتن که شما ما مثلا اون موقع $50,000 اون موقع که میگم خیلی بود، $50,000 سال 1998 نمیدونم 2000 نه با همون پول امروز اگر حسابش بکنیم حالا 2000 یعنی مای 10 میلیارد تومان میشه. گفتن ما به تو میدیم، تو خودتو از این جریان کنار بذار تا همه چی در اختیار ما باشه و حتی پای آقای قالیباف و حمید اسقیلی که یه همکار بودن تو تهران، اون موقع قالیباف هم شهرباف تهران بود، شهردار تهران بود. اونا می‌خواستن که این حکم میلانو از من بگیرن، توی تهران خودشون برای خودشون کار بکنن و برنامه‌ریزی بکنن. ولی خب خوشبختانه من هدفم چیز دیگه بود، من می‌خواستم این کارو در بوشهر یا در آبادان و جای جنوب کشور انجام بدم که اینا اجازه ندادن و حالا این یکیش بود. من گفتم ما بهت پول میدیم تو فقط اینو بده دست ما. حالا این از طرف یکی از باشگاه‌های بزرگ ایران هم بود که این پیشنهاد داد، کار بوشهر رو نمیدونم مینا نداشت، تو فقط به ما بده، برو دمت گرم و یه پولی هم بذار تو جیبت. ولی خب من خوشبختانه من اهل باج و نمیدونم باجگیری و از این رانت و این چیزا نبودم، چون حقوق من میلان میداد دیگه، من احتیاج نداشتم بیام $50,000 هم از اونا بگیرم. من نمیتونستم این کارو بکنم، یعنی شخصا خودم وجداناً و مسئولیتم اجازه نمیداد که من بخوام این کارو باشم. ولی حالا این داستان زیاد داره که چجوری قالیباف و اینا میخواستن وارد بشن که اینو میذاریم تو برنامه دیگه، هر وقت خواستید صحبتش بکنیم. حتما من خیلی جالبه. اگر محمود جان ببخشید حالا یه موضوع رو باز کردید، من فکر میکنم هفته آینده همین بشه سوژه کار ما، نظرت چیه؟ باش ما در خدمتیم. فعلا هستی، چرا؟ چون بسیار عالی. پس بفرمایید آقا در رابطه با اینفانتینو. ما همونجور هم که قبلا من و شما اینجا چندین بار توی همین برنامه از قبل صحبت میکردیم که چه چراهایی وجود داشت. ببین اینفانتینو نه فقط یک رئیس، مثلا فرض کن بعد از اون جریانات سپ بلاتر و اینا
اینو آوردن رو کار. و اینم یکی از این وکلای خود نیویورک، از این جامعه یهودیان نیویورک خانمی بود، اونو پوش کرد. یعنی خیلی فشار آوردن، تعمیل کردن که بتونن اینو جایگزین سپ بلاتر بکنن و کردن. و در واقع یه پشت پرده های خیلی زیادی هست. چون ببین الان شما امسال حتی ترامپ متوجه شد که فوتبال چه پولی درش میشه ازش در بیاری، بیشتر از هر بیزینس دیگه، حتی در بعضی مواقع بیشتر از این جریانات جنگ که با چقدر پول ازش در میارن. میدونستن که میتونن از این مسابقات جهانی و فیفا پول در بیارن. خب در کمتر از یک ماه مثلا 24 بیلیون دلار پول در بیارن، خیلیه. این ترامپ و امثال هم این میلیارد محمود، میلیارد دلار بود. بله 24 میلیارد دلار و رقم بیشتر بود. اون چه که اعلام شده 100 بالای 100 میلیارد بوده. الان ذخیره در واقع رزرو حساب رزرو فیفا 4 بیلیون دلاره. بله بیلیون. این همه پول رفته، خیلیه. بیلیون میگم، نه 4 میلیون، 4 بیلیون. بله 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 بله. اینجوری من به اشتباه شنیدم. ببینید الان اونجور که الان اون هیئتی که پشت این جریان هست که اینفانتینو رو آورده بود و اینفانتینو خیلی سعی کرد که بتونه خواسته های اون هیئت که میگم نه هیئت تصمیم گیری که توی فیفا هست، نه اون هیئت پشت پرده که اینا رو همه درست میکنه، همه رو جابجا میکنه و نمیدونم سر کار میذاره، اینا خیلی سعی کردن که دقیقاً مثل همین جریانات سیاسی و جنگ ها که مثلا اسرائیل با امریکا اینا میان دست یکی میکنن و چجوری میتونن دنیا رو بگیرن، دنیا رو بخورن. اسرائیل چجوری میتونه بشه اسرائیل بزرگ، چجوری میتونه در تریبون‌های بین المللی صاحب تریبون‌های ورزشی، المپیک، جام جهانی و باشگاهی و امثال هم بشه. ببینید شما از سالی که کشورهای عربی، اتحادیه عرب با اسرائیل در افتاد و گفتن ما با اسرائیل مسابقه نمیدیم، همین فیفا و همین کمیته المپیک اسرائیل رو آوردن گذاشتن تو خط اروپا، یعنی مثلا در گروه‌های اروپایی که بتونه مرتب در بازی باشگاه‌های اروپایی شرکت کنه، که شاید در جای بزرگتری بود و در واقع به کلیه اروپا دست داشت، میتونست اینجوری ارتباطات ورزشیش که میدونیم که اسرائیل هیچ وقت فقط اگر برنامه اقتصادی داره فقط برای اقتصاد نمیره، نه، همیشه در کنار اقتصاد سیاسی و ایدئولوژیکی هم برنامه داره. ورزشی هم همین بود، میخواستن دستشون در تیمای اروپا باز بشه، در فدراسیون‌ها باز بشه، در المپیک باز بشه، در جام جهانی‌ها باز بشه و این بودنشون در اروپا خیلی به نفعشون شد. بزرگترین منفعتشون این بود که بازی باشگاهشون باید در باشگاه اروپا بازی میکردن و همینجور برای انتخابات تنها ضرری که میکردن این بود که برای انتخابات المپیک یا انتخابات جام جهانی با گروه‌های بزرگ، تیم‌های بزرگ اروپایی برخورد میکردن که توانایی رویارویی نداشتن. این فوتبالشون در سطح آسیا بود، در همین تیم‌هایی که میبینید امروز، کره، برمه، امثال هم، چیزی بیشتر از اینا نبود. یک زمانی که ایران خیلی در قدرت بود، در بام فوتبال آسیا بود، بله اون موقع اسرائیل یک حریف خوبی برای ایران بود، ولی خب همزمان کره شمالی از ایران و از اسرائیل و از تمام کشورهای آسیایی بالاتر بود و حتی تو 66 جام جهانی رفت و که خیلی هم غوغا کرد که همه میگفتن طوفان زرد در جام جهانی غوغا کرد. در هر صورت اسرائیل هدفش این بود که بتونه از این تریبون بزرگ بین المللی استفاده کنه. شما ببینید جام جهانی چقدر، یعنی هر کس تو جام جهانی یک حرکت میکرد تمام دنیا مینیمم 4 میلیارد نفر اینو میدیدن، میشنفتن، هر چیزی بود. شما هر پیغامی رو شما میتونستین از اونجا، از توی تماشاچی‌ها، از توی ورزشگاه، از توی تیم‌ها، از توی طرف بازیکن‌ها بتونن در تریبون‌های بین‌المللی فیفا و المپیک استفاده کنن و صداشون به گوش جهانیان برسونن. این یک جایگاه بزرگی که اسرائیل سالهای سال دنبالش که بتونه درش وارد بشه. خب مشکلات داره. حالا این جریان امسال که پیش اومد، ما علنا میدیدیم که چجوری کمیته انجمن
آرژانتین و اسرائیل که در آرژانتین هستند پشت سر این با همکاری اینفانتینو، با همکاری رئیس جمهور آرژانتین و با همکاری ترامپ سعی بری داشتن که بتونن در واقع دست کلیه کشورهای به اصطلاح مسلمون یا سیاه یا قاره‌ای یا امثال همی که ضد این جریانات هستن قطع بکنن که وارد جهانی نشن. خب نمونهش هم همون جریان فشاری که بر تیم ایران آوردن یا فشاری که بر تیم هایتی یا کشورهای دیگه آوردن، کنگو آوردن. چرا؟ چون اینا کشورهایی بودن که ضد استعمار حرکت کرده بودن، نمیخواستن اینا پاشون باز بشه. در هر صورت این آقای اینفانتینو علنا در خط خواسته ها و اهداف انجمن سیاسی ورزشی یهودیان آرژانتین، در واقع انجمن اسرائیل آرژانتین، با اونا همدست و همکار و همراه بوده و همفکر بوده. و الان هم که این جریان برادران کوشنر که از همون داماد ترامپ باشن، شما دیدین توی کشورهای بلوک شرق که جدا شدن، همون جایی که چند وقت پیش چیز کرده بودن دیگه، آلبانی اگه یادتون باشه، خود همینا اومده بودن سرمایه گذاری کردن، میخواستن یک جزیره از اونجا رو وابسته به آلبانی رو بگیرن و مقامات اسرائیل هم برنامه داشتن که این زمینا رو به نام اسرائیل بگیرن و در اونجا بتونن پایگاه‌های نظامیشون و سیاسیشون رو اونجا در واقع یک منبع سیاسی و نظامیشون بشه. همین کار اومدن توی طرف یک کشور دیگه از کوچیک، اونم بالا طرفای فنلانده، اومدن این کار کردن. همین کار رو در ونزوئلا الان دارن انجام میدن که علنا ارتششون رو آوردن اونجا، دارن باشون قرارداد امضا کردن اونجا باشن. ببین اینا هدفشون اینه که فوتبال در کنار مسائل سیاسی و خواسته ها و اهداف صهیونیست‌ها بتونن از این فوتبال هم استفاده کنن و در واقع بشن یک ابرقدرت بزرگی در تمام اقشار در دنیا بشن. حالا مطمئنا الان شما اعلام کردین که اون مسئول صاحب پاریس سن ژرمن، یکی از کسانی که مورد نظر هم آره که اون بیاد مثلا جای جیانی اینفانتینو بشه، در صورتی که پشت پرده الان یه شخصی دیگه از ویکتور مونتاگلیانی، این که خودش رئیس فوتبال آمریکا، فدراسیون‌های آمریکای شمالی، آمریکای مرکزی و کشورهای دریای کارائیبه، کنکاکاف بهش میگن. خب اون رئیس اونه. این شخص خودش ایتالیایی کاناداییه که در سپتامبر گذشته، شما ببینید در سپتامبر گذشته شهردار ونکوور اومد یک روز را به نام ویکتور مونتاگلیانی ثبت کرد توی ونکوور. چه ربطی داره به شهر و شهردار اونجا این کارو بکنه؟ فقط میخواستن اینو علمش کنن. ببین از قبل از جام جهانی اینا خبر داشتن که تاریخ اعتبار اینفانتینو بعد از این جام جهانی خواهد بود. چرا؟ چون میدونستن بعد از این همه خرابکاری‌ها و این همه مشکلاتی که وجود میارده، اتحادیه فوتبال اروپا بر علیهش حرکت خواهد کرد و اینفانتینو مجبور به کناره‌گیری میشه یا محکوم میشه یا چیزش میکنن، در واقع مجازاتش خواهند کرد. و این گیلیانی الان علمش کردن از رسانه‌های بزرگ دنیا که اکثر این رسانه‌ها از طرف اسرائیلی‌ها هستن. الان این داره با قول خودش از در مخالفت با اعمال جیانی اینفانتینو داره قاب بقیه فدراسیون‌ها رو میگیره و گرفته. از کشورهای که عضو کنکاکاف هستن همه حمایت گرفته، یک سری از اروپایی‌ها رو گرفته، یک سری از آمریکای جنوبی گرفته که الان احتمالاً اون میشه رقیب بعدی یا جانشین اینفانتینو، که اگر این بشه اینم یه چیزی در واقع این برادر، من بهش میگم برادرزاده اینفانتینوه، یعنی اینا سگ زرد برادر شغال که میگن اینه. در صورتی اگر
جانشین واقعی بخواد بشه، باید از اتحادیه اروپا اون چیز بشه. هرچند که خودتون هم حتما خبر داشتین، گفتن اگر این کارا بخواد ادامه پیدا بکنه، تیم‌های اروپایی دیگه در هیچ برنامه از فوتبال فیفا شرکت نخواهند کرد. حالا در هر صورت این داستانی است که ادامه داره و همونجور که قبلا هم ما گفتیم و پیش بینی کرده بودیم، اینفانتینو خواهد رفت، نمیتونه باشه. فقط حالا اینه که آیا این گیلیانی، مونتا گیلیانی میخواد بیاد جاش بشه، که اگر اینم بشه بازم دست پشت پرده در آستین ایشون خواهد بود، یا اینکه اون آقای خلیفی از پاریس سن ژرمن و اون بخواد چیز بشه. اونش دیگه ما باید بذاریم به آرا و خواسته های فوتبال اروپا. خب حالا من در رابطه فکر میکنی ترامپ اومده گفته هر کاری که از دستم بر بیاد برای ماندن اینفانتینو انجام خواهم داد و خیلی هم دوستی نزدیکی با اینفانتینو داره و بارها ما شنیدیم، حتی اعلام هم کرده که ایشون لیاقت دبیر کلی سازمان ملل رو داره و وای به حال اون سازمان مللی که اینفانتینو بشه رئیسش و ایشون جایزه صلح فیفا رو بده به ترامپ. حالا در این رابطه آیا این تناب نجات دونالد ترامپ و این مخالفت سراسری که با ایشون شکل گرفته، آیا به این فرد کمک خواهد کرد در ماندگاری، یا اینکه فکر میکنید شاید دشمنی ها با ایشون بیشتر بشه با توجه به سابقه ترامپ؟ و خب شما میدونید الان تو اروپا، حالا من احتمال خیلی زیاد تو آمریکا هم همین اتفاق افتاده توی افکار عمومی، ولی تو این اروپا من تا حالا به شخصه دارم این رو به جرأت میگم، فردی رو من حالا بجز یک عده‌ای که به هر حال جنگ طلب هستن، یک عده‌ای که فاشیست هستن، اینا مثلا طرفداری میکنن از ترامپ، هنوزم که هنوز طرفداری میکنن، گرچه فتیلشون رو کمی کشیدن پایین و شاید یک کمی عقلشون رسیده که ترامپ توی کوله سربازان خودش و توی بمب و موشک خودش آزادی رو برای مردم ایران نخواهد آورد و این رو شاید برخی از اینا فهمیدن. اگه کسی هم نفهمیده واقعا بایستی گفت در جهل مرکب ابدالدهر بماند، به قول شعر مولانا. حالا این رو میخوایم از شما جویا بشیم که فکر میکنید آیا ترامپ توانایی این رو داره که باعث ماندگاری اینفانتینو بشه یا نه؟ این به لحاظ ببین از دو منظر میتونیم به این مسئله نگاه بکنیم. یک، خصوصیات شخصیتی پرنسیپال ترامپ. دو، اینی که آیا من عذر میخوام میان کلامت، من یه جمله رو کامل منعقد نکردم، اونم این بود که ما توی اروپا، من واقعا شما عذرخواهی میکنم، توی اروپا از هر فرد اروپایی که من سوال کردم، از هر کسی، یعنی تو باشگاه میرم میپرسم، محل کار میرم میپرسم، عرضم به خدمت شما تو خیابون با یکی دوست میشیم میپرسم، یعنی بلا استثناء اینا از ترامپ اعلام انزجار میکنن و برام جالبه که این مردم، عامه مردم چقدر مثلا از این فرد میتونن بدشون بیاد. ببخشید اینو میخواستم بگم، حالا در خدمت شما. در ادامه صحبت شما، این جمله شما، تو خود امریکا طرفدار ترامپ به 27% رسیدن. حالا حساب کن در کل جامعه جهانی دیگه چجوریه. دستش رو شده برای مردم دنیا. خب دستش رو شده. فقط کسانی هستن که خودشون رو به خواب زدن یا دارن از کیسه ترامپ و امثال ترامپ و عمو نتانیاهو دارن میخورن، دارن ارتزاق میکنن. اونا هنوز دارن میگن عمو ترامپ خوبه، عمو ترامپ خوبه. و یه سری هم تعداد از اون فاشیستایی که خودتون هم اشاره کردین در این کشور، در اون کشور، بعد تا خود امریکا. ولی خب بذار اینجوری صحبت بریم سراغ اون مسئله اصلی. ما از دو منظر باید نگاه کنیم. آیا ترامپ
به لحاظ اخلاقی و پرنسیپال و شخصیتی آدمی هست که مثلا بخواد وفادار باشه به یک قانون دوستی انسانی که بگه نه، من چون اینفانتینو پشت سر من وایساد، با من همکاری کرد در جام جهانی و هرچی من خواستم بهم داد، من میام پشت سرش وای میسم. اگر بخوایم اینجوری نگاه کنیم، آقای اینفانتینو کور خونده. ترامپ همچی آدمی نیست. ترامپ به هیچ کس چیز نمیکنه. ترامپ آدمیه که بغیر از خودش هیچ کس دیگر رو نمیخواد، فقط هم به فکر خودشه و فقط به فکر جایگاه خودشه، نه اینفانتینو نه هر کسی دیگه. اگر هم روزی صحبت کرد که میخوام اینفانتینو رو از اینجا بذاریمش بشه چیز سازمان ملل، که ما این که اشاره کردم از سپتامبر گذشته این برنامه ریزی شده بود و حدس میزدن که اینفانتینو بره، ولی کسی فکرش نمیکرد. پشت پرده اینجوری بود. به همین دلیل میاد شهردار ونکوور میاد توی سپتامبر گذشته ویکتور مونتاگیلیانی رو میاد علم میکنه که این بیاد بشه جانشین اینفانتینو. خب حالا در صورت ترامپ اگرم میگه که این بره بشه رئیس سازمان ملل، به خاطر که همون جریانات چیز صلح و نمیدونم جایزه صلح نوبل و یا صلح ورزش هر چی اسمش بذاری، و یا وقتی که این بیاد به جای فیفا بیاد بشه مسئول سازمان ملل، که دیگه دست ترامپ باز خواهد بود. هر جا یا اسرائیل هر جا رو میخوان میزنن و میگیرن و میپاشن و بمبارون میکنن. و از این مسئله سیاسی که بخوایم چیکار کنیم، بله حاضر میشه این کارو بکنه که بندازتش مثلا در یک جایگاه بالاتری که دست ترامپ بیشتر باز باشه، ولی به لحاظ انسانی یا رفاقت و نمیدونم اخلاقی همچین اخلاقی نداره که پشت سرش باشه. هرچند داماداش که تو این جریان سرمایه گذاری که گفتن 20% از کل این جریانات فیفا رو میخوان در اختیار اونا بذارن، در واقع با اونا با این 20% میان هرچه اسپانسر از این ور اونور هست جمع میکنن به نام فیفا، ولی پولش میره تو جیب خودشون. خب این فامیلی و خانواده ترامپ هستن. خب طبیعتا اینجا امکان داره ترامپ کمک بکنه. خب ولی بازم با تمام تفاصیل همونجوری که اشاره کردین، چون ترامپ به غیر از در جایگاه تعدادی فاشیست در دل مردم دنیا، ورزشکارای دنیا، تیم‌های فوتبال دنیا، مخصوصا بعد از این جام جهانی و این مشکلات و این خرابی‌ها و زد و بندایی که توی فوتبال جام جهانی دیدن، دیگه کسی نه به ترامپ نه به اینفانتینو هیچ چیزی نداره، هیچ احترام و چیزی نداره و اصلا بهش اعتبار نمیدن که بخوان بیان ازش که ترامپ بتونه تناب نجات بخش اینفانتینو بشه. هم ترامپ رفتنیه هم اینفانتینو. بله بسیار عالی. محمود جان مگر موافق باشی چند تا پیام از بینندگان رو داریم، اینها رو میخونیم، میترسم وقت نه کم بیاریم و به پیام ها نرسیم. دوستی پیام داده: سلام و درود بر استاد سوری، امروز خوشحالم که اول برنامه آقای ابراهیم زاده رو معرفی کردید، بسی جای تشکر است. و بنده خدمت استاد ابراهیم زاده عرض سلام و ادب دارم و از ایشون سوال میکنم که زیرا به بهترین مفسر ورزش 90 رو آقای عادل فردوسی پور رو زدن، ولی خداوند ایشون رو در نظر مردم ایران با عظمت و با صلابت کرد. سوالم اینه آقای ابراهیم زاده، چرا بعد از عادل فردوسی پور این مالکش های شبکه ورزشی تقلید صدای او رو در میارن؟ من به اونها میگم خجالت بکشید پاچه خاران شبکه ورزش. محمود جان نظری دارید در این رابطه؟ بفرمایید. ببینید دوست عزیز، سپاس از توجه شما. ما در به عنوان گزارشگر فوتبال اگر بخوایم نگاه کنیم، ما از قدیم الایام یک عطا بهمنش داشتیم و یه دونه که اون موقع ما با رادیو گوش میدادیم و این رادیو اینقدر این بهمنش اطلاعات داشت، مخصوصا حالا تو کشتی، ولی خب تو فوتبال اینا اینقدر اطلاعات داشت و از این بازیکن‌ها اطلاعات داشت که ما که توی جنوب ایران نشسته بودیم رادیو گوش میدادیم انگار که داریم تصویری بازی رو نگاه میکنیم و اینقدر خوب رپورتاج میکردن. همینجور روشنزاده‌ای بود بعد از در کنار بهمنش. ولی از این دوتا که گذشته به فوتبال جهانی که میرسیم و دانش بین المللی که نگاه میکنیم، میگیم مانو که خدابخشیان اولین کسی بود که تمام واژه‌های انگلیسی و واژه‌های فوتبالی خارج کشور با تمام اسامی بازیکنان رو خیلی خوب وارد تلویزیون ایران کرد و وارد
گزارشگری ایران کرد و مانوک یکی از بهترین با دانشترین مفسران ورزشی نه فقط ایران، دنیا بود. مانوک و حالا خیلی باید بگم از مانوک واقعا نمیشه در یک جمله ازش گفت. مانوک باید 1 ساعت برنامه براش بذاریم و در رابطه باش آقای سوری صحبت بکنیم حتما. این آقای بعد از مانوک خدابخشیان دیگه من در فوتبال ایران یا تلویزیون ایران چیزی ندیدم امثال مانوک یا امثال بهمنش یا امثال هم. حالا یک آقایی بود به نام آقای صدر، اونم اومد کتابی هم نوشته بود در رابطه با ورزش. ولی ببین همونجور که هیچ فوتبالیستی نمیتونه مربی خوبی بشه، همونجور که یک مدیر خوب نمیتونه یک مربی خوب باشه، همینجور یک نویسنده خوبم نمیتونه یک گزارشگر خوب ورزشی باشه یا برعکس. در هر صورت کسی که بعد از این جریانات ما دیدیم، بله، آقای فردوسی پور بود. آقای فردوسی پور من فیلمی ازش دیدم همون اوایلی که اومد شد گزارشگر فوتبال که ازش تست میگرفتن، اسم تمام این بازیکنهای دنیا رو حفظ بود و همه، مخصوصا اسم پله که خیلی یه جمله کامل بود برای اسم مونادی مونتاسنت پله مثلا، یه همچی چیزی. اون بلد بود، در صورت که بقیه گزارشگرها حتی اسمش هم بلد نیستن. حالا این دوستمون اشاره خوبی کرده که میگه بعضیا فقط ادای صدای اون و نحوه حرف زدنشو در میارن. اینا ببینید اینا کمبود دارن، چون نه استعداد دارن، نه دانش دارن، نه توانایی دارن و مجبور، حتی اگر من میگم که اینا اگر میتونستن عین لباس فردوسی پور میپوشیدن و همه خودشونو میرفتن گرین میکردن، ماسک فردوسی پور هم میزدن رو صورتشون که بتونن مثل اون باشن. و مطمئنا اینا برای افرادی که آگاهی ندارن و روشن نیستن در این جریان، شاید اینا بتونن کاری انجام بدن، یعنی کارشون بگیره. وگرنه کسانی که با فوتبال و گزارشگری آشنایی داشته باشن میبینن که اینا هیچ جایگاهی در حیطه ورزشی و در چارچوب تلویزیونی یا رسانه‌ای ندارن و نخواهند داشت. بله، بسیار سپاسگزارم. حالا باز اشاره کردید و باز در فوای صحبت‌های شما من واقعا ذهنم پرواز کرد به اون مدیران توانایی که اجازه کار کردن در ایران رو نداشتن و چقدر اینها میتونستن در حوزه‌های مختلف به کشور و آبادانی کشور کمک بکنن، صرفاً به خاطر حاکم بودن یک تفکر و یک ایدئولوژی باعث شده که بسیاری از مدیران، بسیاری از فرهیختگان، اساتید و کسانی که در رشته‌های مختلف در جاهای مختلف میتونستن عرض اندام بکنن نتونستن و کسانی جای اینها رو گرفتن که با ایدئولوژی نظام فقط همسویی بکنن و تایید بکنن هر آنچه که سیستم به اونها ابلاغ میکنه و اینها سمون بک بنشینند و تایید بکنند و بر اون چهچه و بعبع بخونند. و این شده حال و روز کشور ما که مردم ما در بدترین شرایط حال حاضر شاید در طول تاریخ بعد از جنگ جهانی دوم که حالا میگن قحطی شد، حالا امیدواریم که ما به اون سمت دیگه پیش نریم. یعنی بعد از جنگ جهانی دوم به این ور هیچ وقت کشور ما به این حالت و به این فلاکت و به این سختی که مردم درش قرار گرفتن قرار نگرفته که امروز ما متاسفانه شاهد اون هستیم. ما امیدواریم واقعا روزهای خوب برای مردم ایران. عرضم به خدمت شما یه دوستی که همیشه برای ما پیام میذاره، ما هم اینجا قول دادیم که پیام شما رو بخونیم، پیام های بینندگان رو بخونیم و چیزی رو از قلم نندازیم، اما گاهن اینجا یک سری واژه های به کار میبرید که من به هر حال به احترام بینندگان، به احترام شبکه، به احترام تمام عزیزانی که به هر حال دارن ما رو میبینن، تصویر ما رو، صدای ما رو میشنون، این اصطلاحات رو من نمیخونم، چون به هر حال برخی از این اصطلاحات نشأت گرفته از اعتقادی که شما دارید. یعنی اعتقاد شما اینه که هر کسی خلاف اعتقاد شما بود بیمار، نمیدونم آدم
مزدور، هر چیزی که شما فکر میکنید. یعنی نیومدید بگید آقا زنده باد حالا مخالف من هم باعث میشه که من خودم رو اصلاح کنم، اگر ایرادی داشته باشم ایرادم رو برطرف کنم، بیام در رابطه با حرفی که مخالف میزنه فکر بکنم، بگم خب این حرف رو به من زدن، بیام اگر درست خودم رو اصلاح کنم، درستش کنم، اگر نیست خب بی خیالش بشم آقا این حرفی که زد به من نمیخوره این وصله. من به شما دوست عزیز پیامتون رو هم میخونم، این توصیه رو میکنم. به هر حال هر کسی که مخالف اعتقاد شما، ایدئولوژی شماست، این رو شما دیگه تأمین نده که مثلا این فرد نمیدونم بیماره، نمیدونم این فرد اینجوریه اونجوریه و تعابیر مختلف رو به کار ببرید. حالا من اون تعابیری که شما به نظر من نادرسته اون رو نمیخونم، ولی کلیات پیام شما رو اعلام میکنم. نوشته درود بر ملت شریف و شجاع ایران. آقای سوری 3 هفته قبل آقای ابراهیم زاده گفتن من بیرون گود می نشینم بگم لنگش کن، شما کشته بشید تا من ایران بیام. حالا این نقل قولی که دارید شما میکنیم نمیدونم آقای ابراهیم زاده هم چه حرفی زده یا نه. من حاضرم فدا بشم تا همسایم آزاد بشه، یعنی این رو شما گفتید. شما هم در ادامه گفتید محمود جان شما به نکته خوب اشاره کردید، الان برعکس شده، آقایون میگن همسایه و هموطنمون نابود بشه تا من آباد بشم. آیا غیر از اینه؟ واقعا همینی که هست. یعنی من الان به شما دوست عزیز میگم، باور کنید این رو با قاطعیت میگم، با هیچ جریانی مخالفتی ندارم. هر کسی برای ملت ایران گامی برمیداره آقا ما مخلصش هم هستیم، نه دنبال تخریب کسی هستیم نه دنبال زدن کسی هستیم، ولی این رو میدونیم که حالا فرض کن یه عده‌ای میان اعلام میکنن که بیایم نمیدونم بیاید تو خیابون بکشید ببندید فلان. خب بابا تو بیرون نشستی، خودت بیا اگر مثلا لشکری درست کردی، سپاهی درست کردی، نمیدونم ارتشی درست کردی، خودت بیا. الانم خب الحمدلله آمریکا و اسرائیل حمایت میکنه شما رو، بیایید آقا اسلحه رو بدم به شما، برید داخل ایران و ایران رو آزاد بکنید. از این بیرون مردم بیچاره اونجا در تنگنا قرار دارن و به اینا میگید این ور اون ور. خب باز در پاسخ به این اتهامی که به ما زدید میگم هر کسی این نوع عقیده و طرز تفکر رو داره اصلا ایرانی نیست. حالا شما تعیین میکنی که من ایرانی ام یا نیستم. قسم میخورم ماها ایرانی تر از هر ایرانی هستیم که توی تاریخ تو ایران زندگی کردن. یعنی قبل از اینکه پارتها و مادها بیان تو ایران ماها بودیم، ما بلوچ ها بودیم تو ایران. اگر تاریخ بلد نیستی برو تاریخ رو بخون که ما بیشتر از همه شما ایرانی هستیم و اون سرزمین در ابتدا متعلق به ما بوده که بعداً مهاجرانی اومدن از این ور اون ور داخل ایران و قرار گرفتن. این برمیگرده به 2500 سال پیش. برید تاریخ رو درست بخونید و به ما به حساب انگ غیر ایرانی نزنید. این غیر ایرانی کسی که دست به دامان نتانیاهو میشه، دست به دامان ترامپ میشه، میگه بیاد زیر ساختای ما رو بزنید. قسم میخورم اینا غیر ایرانی هم. و ادامه میدیم ایرانی نیست. و شما هم تراوشات ذهن خودتون رو به ما نسبت ندهید، چون قطب نمای ما فقط یک جهت داره و اون هم آزادی و پیشرفت ایران است. آزادی و پیشرفت ایران چگونه حاصل میشه؟ با اسرائیل، با بمب، با موشک، با ترامپ دزد خیانتکار اختلاسگر و با نتانیاهویی که دستش تا مفرق به خون هزاران جوان آلوده است. خب حالا باز نسبت دادید که شما جلوی جلوی دماغتون رو میبینید و اما درباره اتهامی که زدید و بهش اعتقاد دارید. این هم در آخر میگن اگر کسی ما خواهان نابودی هموطن خود هستیم تا ما آباد بشیم، یعنی فکر منافع شخصی خودمون هستیم. لعنت خدا و همه بندگان صالح بر جد آباد من و از خدا میخواهم صبح فردا رو نبینم، یعنی مرگم فرا برسه. پاینده ایران، سرفراز ملت شریف ایران، ما ملت کبیریم، ایران رو پس میگیریم تا ابد و یک روز جاوید شاه. به هر حال پیام شما رو خوندم، در این حال اون چی که به ذهنم رسید گفتم و پیام‌های دیگری رو هم داریم.
و محمود جان من فکر میکنم وقتمون کم. دوستان به من میگن اگر حرف صحبت پایانی داری در رابطه با پیام ها و دیدگاه های بینندگان در خدمت شما. نه در رابطه با این صحبت دیگه که من نمیدونستم، حالا اونجایی که گفت که شما اشاره کرده بود به من که من برگشتم گفتم من نمیخوام بیرون گود بشینم و بگم لنگش کن. خب من اینو گفتم که بارها گفتم، من زمانی میتونم مثلا اگر واقعا من میام مسئولیت یک کار رو به عهده بگیرم که بخوام یک کاری رو انجام بدم خودم جلو میافتم. دیگه لازم نیست بیرون از گود بشینم و بگم شما برین بقیه کارش کنید تا من بیام. یا به قول خودش گفته من به هیچ وجه در وجودم نیست و نگفتم که بخوام بگم آی مردم ایران شما کشته بشین تا من بیام ایران. همچین چیزی من نگفتم اصلا ابدا. امکان داره بعضیا گفته باشن شما برین هزینه بدین تا ما بیایم اونجا، ولی من نه این کاره هستم، نه در اون جایگاه هستم، نه رهبریتی دارم، نه هیچ. من به عنوان یک ورزشکار، یک شخص که مطالبه‌گر یا هرچی که کنشگر، هرچی اسمش بذاری، من طرفدار یک آزادی هستم. دلم میخواد مملکت ایران آزاد باشه برای همه مردم ایران و منم یکی از اون مردم ایران که آرزو میکنم تا نمردم بتونم زودتر بیام ایران آزادم رو ببینم. در کنار ایران آزاد همین دوست عزیزم اونقدر تصحیح شده باشه که به آزادی ما احترام بذاره و ما رو در کنار خودشون جا بدن. من چیزی دیگه ندارم و ما رو غیر ایرانی نخونه، نگه ما ایرانی نیستیم. خب بگه اونا دیگه بالاخره هر کسی یه جور دیگه. میبینید حالا اون گفته که شما فقط جلو دماغتون نمیدونم بینیتون میبینین. خب این در مورد همه کس صدق میکنه. اگر ما هستیم خب شاید خیلی اصلا اکثریت اینجوری دارن میبینن. خب حالا بذار اون اینجوری فکر کنه. خب ما میتونیم مثل خودش فکر کنیم در مورد خودش، ولی آیا ما اینو میایم به زبون میاریم اینجوری بگیم؟ نه. ما میگیم اون آزاده، میتونه هر جور دلش میخواد فکر بکنه، ولی ما این نیستیم. بسیار عالی. وقتمون به اتمام رسیده محمود جان. بسیار بسیار ممنونم محمود ابراهیم زاده بزرگوار و سپاس از شما بینندگان عزیز و از شما بیننده عزیز ایران دوستی که این پیام رو دادید. شما ایرانی هستید، وطن دوست هستید و از روی اخلاص و دوستی حرف زدید. من شما رو نمیگم غیر ایرانی. به هر حال شما اگر به ما در مورد ما این اعتقاد داری، باز هم اعتقادت برای ما قابل احترام هست. به امید روزهای خوش برای همه ایرانیان، به امید روزهای زیبا خارج از هر نوع فکر و اندیشه و دین و مذهب و اعتقاد و مسلک، امیدوارم روزی برسه که همه ایرانیان خودشون رو در یک کشور واحد برابر ببینن، هیچ کس نسبت به کسی دیگری برتری نداشته باشه و اون روزی است که قاعدتاً همه مردم ایران دنبالش خواهند بود. یا حق. خدا حافظ شما.